به نام خدا. سلام خدمت دانش آموزان عزیزم. این جلسه با ریاضی هفتم فصل 7 در خدمت شما هستیم. قبل از اینکه تدریس شروع بکنیم مباحث فصل 7 رو تقسیم بندی کردیم. بچه همیشه سعی کنین موقع شروع یادگیری هر فصلی حتما عناوین و عنوان‌هایی که بالای مباحث هست حتما اینا رو مد نظر داشته باشین تا بتونین یه جمع‌بندی کلی از کل فصل داشته باشین تو ذهنتون. خب ابتدا تعریف توان رو با هم دیگه یاد میگیریم، بعد محاسبه کردن عبارت‌های تواندار، ساده کردن عبارت‌های تواندار و در آخر سر جذر و ریشه. تعریف توان: یه عبارتی مثلا 2 به توان 3 مفهومش چیه؟ مفهومش این نیست که بچه ها 2 ضرب در 3 شده. این اشتباهه. 2 به توان 3 مفهومش اینه که 2 3 بار به خودش ضرب شده. مسلماً جواباشون با همدیگه فرق میکنه. این 8 میشه، این 6 میشه. خب یه عبارتی داریم مثل آ به اوم به توان 2. مفهومش چیه بچه ها؟ مفهومش اینه آ به اوم ضرب در آ به اوم. خیلی توجه کنید چون بیشتر بچه ها همیشه اشتباه میکنن توی مفهوم توان. توی محاسبات جواب اشتباه در میارن. خب یه چند تا نکته هست اینجا باید مد نظر داشته باشیم بچه ها. نکته اول این که وقتی میگن مجذور یک عدد یعنی چی؟ یعنی عدد رو به توان 2 برسون. مجذور یعنی توان 2. خب نکته دوم، یه موقع‌هایی به جای مجذور مربع هم میگن. مربع یک عدد یعنی عدد به توان 2. همون مفهوم رو داره بچه ها. مربع یعنی مجذور. نکته سوم، مکعب یک عدد. مکعب یعنی عدد به توان 3. عدد به توان 3. یه سوال داریم بچه ها. مکعب عدد 2 را حساب کنید. خب وقتی میگه مکعب یعنی توان 3. یعنی چی؟ 2 ضرب در 2 ضرب در 2. خب بچه ها 2 تا 4 تا 4 تا 8 تا. هر کدوم یه عدد ممیز داره از سمت راست. ما هم باید 3 تا بذاریم. در واقع 3 تا باید جواب بذاریم. 1 2 3 میشه 8000. یه سوال دیگه، عدد 36 را به صورت عدد تواندار بنویسید. خب میگه به صورت عدد تواندار بنویسید. ما میایم چیکار میکنیم؟ 36 رو تجزیه میکنیم. تجزیه درختی، حالا یا مثلا انشابی اینا میگن. 36 میشه 6 تا 36 تا. 6 میشه 3 دوتا. این 6 هم میشه 3 دوتا. بچه تجزیه رو ادامه میدیم تا زمانی که به اعداد اول برسیم. تعریف اعداد اول هم میدونی که مثلا 3 عدد اوله چون که فقط به 1 و خودش بخش پذیره و 2 هم همینطور. خب ما این عددهایی که در آخر به دست میاریم میایم جلوش مینویسیم 3 ضرب در 2 ضرب در 3 ضرب در 2. 3 ضرب در 2 ضرب در 3 ضرب در 2. خب گفته به صورت عدد تواندار بنویسیم. پس میگیم 3 به توان 2 ضرب در 2 به توان 2. یا یه عددی داریم مثل 42 میخوایم تجزیه کنیم. خب 6 7 تا میشه 42 تا. 3 2 تا 6 تا. خب ما 7 رو
نمیتونیم تجزیه کنیم، فقط میتونیم به صورت 1/7 بنویسیم. درسته؟ پس وقتی به یه عدد اول رسیدیم دیگه نیازی نیست تجزیهش کنیم. من اینجا 6 رو دوباره تجزیه کردم 3 تا، ولی 7 رو دیگه نمیتونم کاری بکنم، فقط دورش رو خط میکشم. اینجا هم اینا رو دورش رو خط میکشم. پس 42 میشه 3 ضرب در 2 ضرب در 7. دیگه ما اینو نمیتونیم به صورت این شکلی عدد تواندار بنویسیم، فقط به صورت ضرب اعداد اول مینویسیم. خب یه عددی داریم -2 به توان 3. بچه ها مفهومش اینه -2 داخل پرانتز ضرب در -2 ضرب در -2. خب این منفی در منفی مثبت، یعنی این قسمت علامتش مثبت در منفی 2 تا 4 2 تا 8. جوابش میشه بچه ها -8. ولی یه موقع هایی داریم بچه ها، مثلا این -2 پرانتز نداره، فقط 2 توان داره، یعنی این 3 فقط شامل 2 میشه، دیگه به منفی تعلق نمیگیره. اینجا اینطوری حساب میکنیم، با این منفی اصلا ما کاری نداریم، مینویسیم فقط 2 به توان 3 رو به صورت ضرب در مینویسیم بچه ها. خب دوباره با این منفی کاری نداریم، 2 تا 4 2 تا 8. خب یه موقع های جوابمون یکی در میاد بچه ها، نیا کنیم -8 این به خاطر توان فردی که داره، ولی البته محاسبه درستش به این نحوه. یه موقع هایی اگر توانمون زوج باشه، مثلا 2 به توان -2 به توان 4 داریم، خب این محاسبهش اینطوریه -2 با پرانتز ضرب در -2 ضرب در -2 4 بار. خب منفی در منفی مثبت، دوباره مثبت در منفی تا این قسمت منفی، دوباره تا این قسمت مثبت. جوابمون میشه -8. خب بچه ها اینو دقت کنین، -2 به توان 4 بدون پرانتزه. خب دوباره با این منفی اصلا ما کاری نداریم، منفی رو می 2 ضرب در 2 ضرب در 2 ضرب در 2. خب دوباره با منفی کاری نداریم، میشه 2 تا، البته این جوابش 8 نمیشه، 2 تا 4 4 2 تا 8 8 2 تا 16 میشه. خب اینجا هم همونه، منتها بچه ها این منفی میاد پشت سر این، با این منفی همینجوری میاد جلو، این جوابش میشه -16، میشه -16. پس دقت کنین هرگاه توانمون زوج باشه جواب ها فرق میکنه، بدون پرانتز یا با پرانتز. ولی توان ها فرد باشه نه همونه، یعنی مثبت باشه هم مثبت در میاد، منفی هم باشه به همین صورت منفی در میاد. خب تقریبا اینجا مبحث تعریف توانمون تموم شد. میرسیم به مبحث محاسبه عبارت‌های تواندار. برای محاسبه عبارت‌های تواندار باید همیشه بچه ها ترتیب انجام عملیات تو ذهنمون باشه بچه ها. اولین مورد پرانتز، یعنی اول ما باید پرانتز رو همیشه حساب کنیم. دومین مورد توان، سومین مورد ضرب و تقسیم و چهارمین مورد جمع و تفریق. خب یه عبارتی داریم 10 تقسیم بر 8 منهای 6 به علاوه 9 ضرب در 4 تقسیم بر 2 به توان 5 به علاوه 3 به توان 5. خب بچه ها اینجا ما ترتیب انجام عملیات رو حتما باید رعایت کنیم، چون اگه رعایت نکنیم جوابمون اشتباه در میاد. ابتدا پرانتز، جواب این پرانتزمون از اینجا تا اینجا بچه ها 8 منهای 6 2 میشه. خب ما جمع و تفریق آخره، ما اینو نگه می‌داریم برای آخر. از سمت چپ میایم 10 تقسیم بر 2 میشه 5، یعنی این قسمتمون میشه 5. خب حالا 9 ضرب در 4 36. پس ما اینجا داریم 5
به علاوه 36. 2 به توان 5 بچه ها یعنی 2 ضرب در 2 ضرب در 2 ضرب در 2 ضرب در 2 یعنی 5 بار میشه 32. به علاوه حالا 3 به توان 5 یعنی 3 ضرب در 3 ضرب در 3 ضرب در 3 ضرب در 3. خب جوابش میشه 243. اینجا 36 به علاوه 5 میشه 41. 32 به اضافه 243 میشه 275. این چند تا نکته ما اینجا داریم. اجازه بدیم با یه رنگ دیگه. نکته: هر عدد به توان 0 برابر 1 است. نکته دوم، ما مثلا اگه 5 به توان 0 داریم مساوی 1. 17 به توان 0 داریم برابر 1 بچه ها. نکته بعدی: هر عدد به توان 1 برابر خودش. مثلا یه عدد 244 به توان 1 برابر 244. اینم از این. نکته آخری که میخوام بهتون بگم بچه ها، یه نکته بعدی، در هنگام محاسبه ضرب و تقسیم یا جمع و تفریق از چپ به راست به ترتیب انجام می دهیم. معنی این نکته یعنی چی بچه ها؟ ما یه عبارتی داریم مثلا 2 ضرب در 3 تقسیم بر حالا مثلا 1 به علاوه 6. خب بچه ها نگاه کنیم، ما اینجا هم تقسیم داریم هم ضرب داریم. بالا گفته بودیم ضرب و تقسیم با همه دیگه. خب وقتی اینطوری شد شما از سمت چپ نگاه میکنید، چون ضرب و تقسیم با هم هستش نمیایین مثلا حالا از وسط انجام بدین این عملیاتی، میایین از سمت چپ. خب نگاه میکنین ضرب و تقسیم، میای اول 2 رو ضرب در 3 میکنی میشه 6، بعد 6 رو تقسیم بر 1 میکنی دوباره 6، بعد آخر سر 6 با 6 میشه 12. پس در مورد ضرب و تقسیم اگه با هم بودن یا جمع و تفریق با هم بودن از سمت چپ شروع میکنین به محاسبه کردن. یه سوال دیگه: 5 ضرب در 10 به توان 3 به علاوه 0 ضرب در 10 به توان 2 به علاوه 1 ضرب در 10 به توان 1 به علاوه 9 ضرب در 10 به توان 0 مساویه. خب بچه ها میخوایم این سوال رو حل کنیم. 5 ضرب در 10 به توان 3. 10 به توان 3 یعنی چی؟ یعنی 10 ضرب در 10 ضرب در 10 بچه ها، یعنی 1000. 5 هم ضرب در 1000 بشه میشه 5000 به علاوه. بچه اینجا نگاه کنید، این صفره، 0 ضرب در اینا رو آخر سر انجام میدیم دیگه. قرار شد به علاوه و جمع و تفریق آخر سر انجام میدیم، پس دورش رو خط میکشیم. خب حالا 0 ضرب در هر عددی بشه میشه 0، یعنی 0 ضرب در 10 به توان 2 میشه 0 به علاوه
1 ضرب در 10 به توان 1 یعنی همون 10. 1 ضرب در 10 میشه 10. و علاوه بچه ها 10 به توان 0 میشه 1، چون هر عدد به توان 0 میشه 1. 9 ضرب در 1 میشه 9. خب بچه این 5000، 10 این که 0، 10 اینم 9، این با هم دیگه میشه 19، میشه 5019. این از این سوالمون. یه سوال دیگه هم داریم، اجازه بده من اینو پاک کنم. یه سوال دیگه هم داریم، گفته کدام یک از عبارت‌های زیر، کدام یک از عبارت‌های زیر 1/4 به توان 3 را نشان می‌دهد. خب 1/4 ضرب در 3، مورد دوم 1/4 به علاوه 1/4 به علاوه 1/4 و مورد سوم 1/4 ضرب در 1/4 ضرب در 1/4. بچه ها گفتم توی توانها وقتی یه عددی به توان یه عدد دیگه میرسه یه حالت ضرب داره، مثلا 1/4 به توان 3 یعنی 1/4 3 بار به خودش ضرب میشه. پس جواب این سوالمون گزینه 3 درسته. خب بچه ها میرسیم به مبحث ساده کردن عبارت‌های تواندار. بچه ها یه موقع هایی مثلا 2 به توان 4 ضرب در 2 به توان مثلا 2. خب برای ما سخته که مثلا بیایم 2 رو 4 بار به خودش ضرب کنیم این شکلی، 2 ضرب در 2 ضرب در 2 ضرب در 2، دوباره ضرب در 2 رو 2 بار به خودش ضرب کنیم و اینا یه ذره سخت میشه، سنگین میشه برامون. یه مبحثی هست به عنوان ساده کردن عبارت‌های جبری. به جای اینکه بخواد 2 رو 4 بار به خودش ضرب کنه بعد ضرب در دوباره 2 به توان 2 بکنه، میاد چی کار میکنه؟ میگه توی 2 تا عدد یا 2 تا عدد تواندار که پایه هاشون برابر باشه، اینجا نگاه کنیم بچه ها، پایه ها، این پایه هست، این توانه. خب میگه 2 تا عدد که پایه هاشون با هم برابر هست، یکی رو می نویسیم، توانها رو با هم دیگه جمع می کنیم، یعنی 4 به علاوه 2 می کنیم، میشه 2 به توان 6. بچه تو ضرب این کار رو می کنیم ما. خب مثلا یه عدد دیگه داریم 3 به توان 5 ضرب در 3 به توان حالا مثلا 4. خب ما میایم دوباره می بینیم پایه ها مثل هم هستن، پایه ها یکی رو می نویسیم، توانها رو با هم دیگه جمع میکنیم، 5 به علاوه 4 میشه 9. این از این بچه ها. یه موقعی هم هست به جای اینکه توانها با پایه ها با هم دیگه برابر باشه، توانها با هم برابره. مثلا 4 به توان 3 ضرب در 5 به توان 3 بچه ها. خب ما اینجا توانها مثل هم هستن، وقتی توانها مثل هم هستن دوباره یکیشو می نویسید، هر جا دیدین مثل هم هستن فرق نمیکنه توان یا پایه باشه توی ضرب یکی رو می نویسیم. حالا این سری پایه ها رو به هم ضرب می کنیم، 4 5 تا 20 تا. یا یه عددی مثلا 3 به توان 6 ضرب در 4 به توان 6. بچه ها توان ها مثل هم هستن، یکی رو می نویسیم، پایه ها رو به هم ضرب می کنیم. این از این. پس این 2 تا نکته رو داشته باشین با خودتون. یه بار دیگه بچه ها میگم، اگر توی 2 تا عدد تواندار پایه ها برابر بودن، وسطشون این علامت ضرب ها بچه ها کلا ضرب دارم میگم، اگه تقسیم بود، جمع بود، تفریق بود، یه چیز دیگه، یه قانون دیگه ای داره. فقط توی ضرب شما میاین این کارا رو انجام میدیم. اگه پایه ها برابر بودن یکی رو می نویسین، توان ها رو با هم جمع می کنین و اگر توان ها برابر بودن یکی رو می نویسین، پایه ها رو به هم دیگه ضرب می کنین.
حالا چند تا سوال در این رابطه با همدیگه حل میکنیم تا قشنگ جا بیفته براتون. دو به توان 6 ضرب در 3 به توان 6. خب بچه ها اینجا توانها مثل هم هستن. گفتم هر وقت مثل هم بودن یکی رو می نویسیم، پایه ها رو به هم ضرب می کنیم. 2 3 تا 6 تا. خب 2 به توان 3 ضرب در 2 به توان 4. خب بچه ها اینجا نگاه کنیم، پایه ها برابرن. اینجا توان ها برابر بودن، پایه ها به هم ضرب کرد، یعنی توان ها رو یکی رو نوشتیم، پایه ها رو به هم ضرب کرد. اینجا پایه ها مثل همه، یکی رو می نویسیم، توی ضرب توان ها رو با هم جمع می کنیم. 3 علاوه 4 میشه 7. خب یه موقعی هم هست بچه ها من فقط دارم بحث ضرب رو میکنم یعنی اینکه علامت عدد بین دو تا عدد ضربه. ما یه موقعی هم داریم 2 به توان 5 مثلا ضرب در 2 به توان 5. هم پایه ها برابره هم توان ها. شما میتونید هر کدوم دوست داشتین در نظر بگیرید. مثلا پایه ها رو برابر در نظر بگیرید، یکی رو می‌نویسین، توان ها رو با هم جمع می‌کنین. 5 به علاوه 5 میشه 10. یا اینکه بچه ها میتونید توانها رو با هم مساوی در نظر بگیرید، یعنی یکی رو بنویسین، پایه ها رو به هم ضرب کنیم. 2 تا 4 تا. بچه 2 به توان 10 همون 4 به توان 5. اگه محاسبه کنین دوتاشون هم 1024 جوابشون. خب یه مثال دیگه بگم خدمتتون. 7 به توان 2 ضرب در 7 به توان 3 ضرب در 9 به توان 5. خب بچه اینجا ما 3 تا عدد تواندار داریم. وقتی 3 تا بود یه 4 تا بود، ما 2 تاشو پیدا میکنیم، 2 تا عدد پیدا میکنیم که یا پایه هاشون مثل هم باشه یا توان هاشون مثل هم باشه. خب ما نگاه کنیم بچه این 2 تا پایه هاشون مثل همه. خب یکی رو می نویسیم، توان ها رو با هم جمع میکنیم. 2 به علاوه 3 میشه 5. حالا این ضرب در 9 به توان 5 هم من می نویسم. خب دوباره اینجا توان ها مثل همه، یکی رو می نویسیم، پایه ها رو به هم ضرب می کنیم. 7 9 تا 63 تا. خب 2 به توان، اجازه بدید من اینجا رو پاک کنم، یه مثال پیچیده تر بگم که کامل یاد بگیریم. مثلا 2 به توان 5 ضرب در 3 به توان 2 ضرب در 5 ضرب در 2 به توان 2 ضرب در 3 به توان 5 ضرب در 5 به توان 6 مثلا. خب بچه ها ما دو تا عدد پیدا میکنیم که یا توانشون مثل هم باشه یا پایه هاشون مثل هم باشه. خب من مثلا الان نگاه میکنم، میگم از سمت چپ که نگاه میکنم 2 به توان 5، ببینم یه عددی پیدا میکنیم که مثلا پایه هاشون مثل هم باشه. 2 با 2، ببینیم بچه ها این با این میخوره. خب 2 به توان 5 ضرب در 2 به توان 2، پایه ها مثل همه، یکی رو می نویسم، توان ها رو با هم جمع میکنم. 5 به علاوه 2 میشه 7. خب بچه این 2 تا عدد رفتن. دوباره از سمت چپ نگاه میکنم، 3 به توان 2 با این میخوره بچه ها، پایه ها مثل همه، می نویسیم، توان ها رو با هم جمع میکنیم. 2 با 5 میشه 7 ضرب در، دوباره نگاه میکنم این با این میخوره بچه ها، پایه این توان نداره یعنی توانش 1 بچه ها، پایه ها مثل همه، یکی رو می نویسم، توان ها رو با هم جمع میکنم. 1 با 6 میشه 7. خب مساویه. بچه اینجا نگاه کنید 3 تاشون هم توانشون چیه؟ 7. خب یکی رو می نویسم. اول حالا مثلا اینو حساب کنیم که برای راحتی محاسبه. این 2 تا رو حساب میکنیم. یکی رو می نویسیم،
پایه ها رو باید به هم دیگه ضرب کنیم دیگه. 2 تا 6 تا ضرب در 5 به توان 7 هم می‌نویسم. دوباره توان ها مثل همه می‌نویسیم، پایه ها رو به هم ضرب می‌کنیم، میشه 30 به توان 7. خب تقریبا دیگه ساده کردنم. فقط یه نکته رو اینجا من بگم بچه‌ها، تقریبا ساده کردن عبارت‌های تواندارم داره تموم میشه. این نکته ای رو بگم من، این که اینجا گفتیم که توی ضرب توانها با هم برابر باشه، یکی رو می‌نویسیم پایه ها رو به هم ضرب، یا اینکه پایه ها برابر باشه یکی رو می‌نویسیم توانها رو به هم جمع کنیم. یه علامت تقسیم هم داره که تو پایه های 8 و 9 هستش، اینجا فعلا تو پایه 7 نگفته کتابتون. در مورد مثلا جمع و منها می چند تا نکته بگم. یه نکته این که 3 به توان 2 اگر مثلا منهای 1 به توان 2 بود، بچه‌ها نمیاین بگین چون توانها با هم برابره ما میایم یکی رو می‌نویسیم توانها به هم ضرب کنیم. اینا توی جمع منها ما این قاعده رو دیگه نداریم، میایم جدا جدا محاسبه میکنیم. 3 به توان 2 یعنی چی؟ یعنی 3 ضرب در 3 منهای 1 به توان 2 هم که یعنی 1 ضرب در 1 دیگه بچه‌ها. 3 تا 9 تا منهای 1 1 این میشه 8. توی جمع و منها دیگه این قاعده رو نداریم، ما فقط میایم جدا جدا حساب میکنیم و جوابشون رو مینویسیم. یا اگر مثلا 10 به توان 2 بود منهای مثلا 6 به توان 2 بود، ما میایم جدا می نویسیم، میگیم 10 تا 10 ضرب در 10 منهای 6 ضرب در 6. خب میشه 100 منهای 6 تا 36. اینم میشه تقریبا میشه 64. نه دقیقا 64. خب اینجا مبحث ساده کردن عبارت‌های تواندار تقریبا تموم میشه. خب بچه میرسیم به مبحث جذر و ریشه. یه عددی مثل 4 به توان 2 مساوی 4 ضرب در 4 مساوی 16. خب بچه ها این 4 رو ریشه دوم 16 میگن. یعنی چی؟ یعنی چه عددیه به خودش 2 بار ضرب شده 16. خب 4 هستش. یه نکته هست اینجا، هر عدد مثبت 2 تا ریشه دارد که قرینه هم هستند. مثلا بچه ها 16 2 تا ریشه دوم داره، ریشه دوم یکی مثبت 4 یکی منفی 4. یعنی هم منفی 4 2 بار به خودش ضرب میشه مثبت 16، هم مثبت 4 2 بار به خودش ضرب میشه مثبت 16. خب یه عددهای رادیکال داریم ما، مثلا رادیکال 81. بچه ها وقتی میگن رادیکال 81 جوابش 9. نگین منفی 9 و مثبت 9. بچه ها هر عدد رادیکالی جوابش مثبته به شرط اینکه فرجش زوج باشه ها. مثلا رادیکال 81 فقط 9، رادیکال 25 فقط 5. خب پس ما هر عدد مثبتی داشته باشیم 2 تا ریشه داره، یکیش مثبته یکیش منفیه. خب یه موقع‌هایی هم داریم بچه ها مثلا عدد 14 جذر کامل نداریم، مثلا یه ریشه نداره، 14 ریشه نداره، ما نمیتونیم بگیم که مثلا چه میدونم 3 4 2. باید یه جذر تقریبی بگیریم ازش. ما برای محاسبه جذر تقریبی چیکار میکنیم؟ میایم رادیکال 14 رو مینویسیم. بذار من از بالا محاسبه کنم یه ذره طولانی تره.
میخوایم رادیکال 14 رو حساب کنیم که جوابش چقدره تقریبی. بیایم رادیکال 14 اینجا می‌نویسیم، سمت چپش یه عدد می‌نویسیم، سمت راستش یه عدد. منتها این عددهایی که بالا این رادیکال داره، اینا هم رادیکال داره. اینایی که زیر رادیکال نوشته میشه یه مربع، یه عددی که مربع کامله. مثلا 3 3 تا 9، 4 4 تا 16. ما میایم 9 رو اینجا می‌نویسیم چون از 14 کوچیک‌تره دیگه، سمت چپش می‌نویسیم. 16 رو میایم سمت راست می‌نویسیم. خب جذر رادیکال 9 میشه 3، جذر رادیکال 16 میشه 4. خب این عدد یعنی رادیکال 14 بین 3 و 4 هستش. خب ما یه جدول داریم تو کتابتون هم هست بچه‌ها، عدد مجذور. خب ما گفتیم بین 3 و 4 دیگه. حالا این 14 به 16 نزدیکه یا به 9. با 16 2 تا فاصله داره ولی با 9 5 تا فاصله داره، پس به 16 نزدیکه. این وسط 3 و 4 هم که 3 و نیمه، ما چون این به 16 نزدیکتره ما عددهای مثل 3 و 6 و 3 و 7 و 3 و 8 و اینا رو امتحان میکنیم. مثلا میایم 3 و 6 رو اول امتحان میکنیم. 3 و 6 مجذور یعنی توان 2 3 ممیز 6. توان 2 3 ممیز 6 میشه 12 ممیز 96. 12 ممیز 96. بچه نحوه محاسبه 3 مجذور عدد 36 هم بلدین دیگه. من اینجا یه ضرب کوچولو انجام بدم. 3 ممیز 6 ضرب در 3 ممیز 6. بچه اینجوریه، نگاه کنید. 6 6 تا 36 تا 3 رو می نویسیم. 6 3 تا 18 19 20 21. دوباره رقم دوم رو ضرب میکنیم، اولی رو صفر میذاریم، رقم 10 کن. 3 6 تا 18 8 رو می نویسیم، 1 رو نگه میداریم. 3 3 تا 9 با این 10 اینجا جمع میکنیم، این 6 میشه، این 9 میشه، این 2 میشه، این 1. و چون دو تا رقم ممیز داریم، یکی این یکی این، از سمت راست برای اینم 2 تا رقم باید بذاریم، میشه 12 ممیز 96. خب حالا موندیم تا 14. میریم عدد بعدی رو امتحان میکنیم، مثلا 3 و 7 رو امتحان میکنیم. 3 و 7 ضرب در 3 و 7 بچه ها میشه 13 ممیز 69 ضرب کنیم. خب دوباره حالا موندیم تا 14. میریم عدد بعدی رو حساب میکنیم بچه ها. مثلا 3 ممیز 8 رو امتحان میکنیم. 3 ممیز 8 ضرب در 3 ممیز 8 میشه 14 ممیز 44. خب بچه ها نگاه کنید، این 14 رو رد کردین، حالا مونده. پس یا اینه یا اینه. خب بچه ها نگاه کنید کدوم نزدیکتره به عدد 14. این 13 ممیز 69 تقریبا 31 صدم مونده تا 14 بشه. این 14 ممیز 44 44 صدم از 14 رو رد کرده، پس این نزدیکتره به عدد 14 دیگه. پس ما عدد این رو حساب میکنیم، 3 ممیز 7 رو حساب میکنیم، در نظر میگیریم، یعنی جذر تقریبی عدد 14 3 ممیز 7 میشه. خب بچه های عزیز، ممنون که تا آخر ویدیو با ما بودید. اگه ویدیوی ما رو دوست داشتید چنل ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا مطالب بیشتری رو در آینده با هم دیگه یاد بگیریم. رمز موفقیت شما حل نمونه سوالات بیشتر و بیشتر. موفق باشید.